سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان امروز براتون این مدل بافت رو انتخاب کردم که بافت شطرنجی هستش. به این صورت جلوی بافت هستش و به این صورت هستش که برجسته به نظر میرسه. یعنی اینکه ببینید این دونه هایی که گندمی هستن انگاری که از زیر اینا عبور کردن و از اینجا اومدن بیرون. این مدل شطرنجی به این صورت هست و این قسمت پشته که الان ابتدا در مورد اینکه چند تا دونه باید سر بندازیم و دونه ها تقسیم بندیش به چه صورت هستش توضیح میدم. ببینید دوستان، برای این بافت باید هر یه دونه مدلمون از 8 دونه تشکیل شده و 3 تا دونه برای تقارن باید بندازیم و 2 تا دونه برای حاشیه، 1 دونه برای سمت چپ و 1 دونه برای سمت راست. یعنی الان ببینید من میخوام مثلا 3 تا از این مدل رو داشته باشم. 3 8 تا 24 تا با 3 تا 27 تا با 2 تا میشه 29 تا. الان من یه کوچیکش رو براتون توضیح میدم. خب من 29 تا دونه سر انداختم که به این صورت بافتمون رو شروع میکنیم. دونه اول که دونه حاشیه هست رو در میارم و 3 تا دونه از زیر میبافم. 1 2 3 3 تا دونه از زیر و 5 تا دونه از رو. 1 2 3 4 5 3 تا از زیر. 1 2 3 و 5 تا از رو. 2 3 4 5 و 3 تا از زیر تا انتها به این شکل است. 2 3 5 تا از رو. 2 3 4 5 و 3 تا از زیر. 1 2 3 و دونه آخر هم دونه حاشیه هست، از زیر بافته میشه به این شکل. رج اول رو بافتم. الان رج دوم، سوم و چهارم دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان رج دوم هستیم. دوباره دونه اول رو در میارم و دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان اینجا 3 تا از رو میبینم. 1 2 3 تا از رو میبافم و بعد 5 تا از زیر هست. 2 3 4 5 3 تای بعدی از رو هست. 1 2 3 5 تا از زیر. 4 5 3 تا از رو میبینم میبافم. دونه ها از زیر 5 تا. 3 تا دونه از رو و دونه آخر هم حاشیه هستش، از زیر میبافم. خب الان این دومین رج بودش. رج سوم و چهارم رو هم به همین شکل دونه ها رو به همون صورتی که میبینی میبافیم. خب الان ببینید من اینقدر بافتم، 5 رج به این صورت بافتم. 4 رج ببخشید. ببینید اینجا که سر انداختم 1 2 3 4 رج رو به این شکل بافتم و الان رج پنجم هستیم و میخوایم مدلمون رو بندازیم. دونه اول که دونه حاشیه هستش در میارم و بعد ببینید یک
دونه از زیر میبافم، دونه بعدی رو هم از زیر میبافم، 2 تا دونه. بعد این قسمت رو نگاه بکنید، 1 دونه از زیر، 1 دونه از رو اینجا هستش. بعد این قسمت هم 1 دونه از رو، 1 دونه از زیر. اینا دونه هایی هستن که باید 2 تا یکی بشه، یعنی یه دونه زیر یه دونه رو، اینجا یه دونه رو یه دونه زیر هست. اینجا ببینید نیازی نیستش که جهت دونه رو تغییر بدیم برای اینکه این رو 2 تا یکی بکنیم، چون که دونه گندمیمون اول هستش. وقتی که 2 تا یکی میکنیم این گندمی به همین شکل صاف بالا رفته، ببینید به این صورت در میاد و نظم بافتمون رو به هم نمیزنه. خب 2 تا یکی که کردیم، اینجا 1 ژوته میزنم به این صورت. بعد الان این دونه ها رو ببینید از رو هستش و اینا رو از رو میبافم. بعد دوباره رسیدم به این 1 دونه از رو و 1 دونه از زیر. این رو باید 1 دونه ژوت اول میزنم، این رو دونه ها رو تغییر میدم، جابجا میکنم که دونه گندمیم رو بیفته. وقتی که 2 تا یکی میکنم گندمی صاف به من بده به این شکل، به این صورت. بعد پس به این صورت شد این رچ که دونه های زیر و رو و این سمت رو و زیر با هم یکی میشه و ژوته بعد بزنیم. خب الان نگاه کنید اینجا 2 تا زیر هست، پس یکیش رو میبافم به این صورت. این 2 تا رو باید یه دونه زیر و یه دونه رو هست، 2 تا یکی میکنم، 1 دونه ژوته میزنم، این دونه ها رو هست، میبافم، میرسم به این دونه، 1 دونه ژوته میزنم اول و بعد این 2 تا رو جابجا میکنم. بعد 2 تا یکی میکنم. یکم سفت هست. به این صورت. پس هر جا که دونه های مخالف هم دیگه قرار گرفتن اونها رو باید 2 تا یکی کنیم. الان ببینید 2 تا ساده، 2 تا گندمی کنار هم هست، پس یکیش رو میبافم. بعد الان گندمی و 1 دونه رو هست، اینو اول 2 تا یکی میکنم و بعد 1 ژوته میزنم. الان این دونه ها شبیه همن، میبافم. دوباره رسیدیم به دونه هایی که مخالف هم هستن و این رو 2 تا یکی باید کنیم، فقط جهتش رو باید تغییر بدیم که گندمی رو بیفته. و بعد 1 ژوته اول میزنم و بعد این 2 تا رو با هم به این صورت یکی میکنم. دوباره رسیدم اینجا، این 2 تا رو دیگه از زیر میبافم و دونه حاشیه رو هم از زیر میبافم. فقط همین یه رج هستش که یعنی یه رج ما مدل میندازیم، بعد رج بعد همه دونه ها رو باید از رو ببافیم. دونه اول رو نبافته از میل خارج میکنم و همه دونه ها رو به این شکل از رو میبافم. این رو هم به این شکل از رو میبافم که باید سوراخ بیفته. خب همه دونه ها رو از رو میبافم. من این دونه ها رو از رو میبافم. الان اون بافت رو از رو بافتم، رسیدم به این رج. خب الان کلن باید این قسمت جابجا بشه دونه ها. ببینید این قسمت ها از زیر هست، من از روی این بافت توضیح بدم. ببینید این قسمت هایی که گندمی هست بالاشو نگاه بکنید به صورت ابری در اومده، یعنی بافت رو داریم اینجا. بعد اینایی که به این شکل هستش قسمت بالا 3 تا از زیر شده. این 5 تایی که از رو هست بالاش نگاه کنید 3 تا گندمی میبینیم. اینا یعنی الان بافتمون رو جابجا کردیم. این قسمت هم باید همین کار رو انجام بدیم، یعنی بعد از اینکه بافت رو انجام دادیم دونه اول رو در میاریم. خب اینجا رو باید از رو ببافیم. دونه های روی ما 5 تایی هستش ولی استثناءً ابتدای رج 4 تا میشه. ببینید یکی از این دونه هایی هم که زیر سوراخ هست رو بافته میشه و بعد این 3 تا خودش اصلا بافت زیر هست.
از زیر میبافیم، 3 تا زیر. و بعد این فاصله ای که اینجا این سوراخ اینجا هست و این سوراخ اینجا هستش، اینا باید از رو بافته بشه و 5 تا هم هست. 1 2 3 4 5. و بعد این 3 تا که کلا زیر هست، زیر میبافیم. دوباره این فاصله این سوراخ تا این سوراخ 5 تا دونه هستش و از رو بافته میشه. 1 2 3 4 5. بعد دوباره 3 تا زیر هست، 1 2 3. اینم 4 تا دونه از رو و دونه حاشیه رو هم از زیر میبافیم. حالا دوباره اینجا دونه ها رو به همون شکلی که هستش میبینیم میبافیم، مثل قسمت پایین که 4 رج رو به این صورت بافته بودیم. دونه اول رو در میارم، اینو از زیر میبافم، این از زیر میبافم، اینم از زیر میبافم، اینم زیر میبافم. دونه بعدی رو میبینم، اینا رو هست، رو، اینا زیر هستش. خب پس 4 رج رو الان دومین رج هستیم، 4 رج رو دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان اینا رو میبافم از رو، اینا از زیر هستش. پس 2 رج دیگر رو من دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم و بعد مدل رو توضیح میدم. خب دوستان الان دوباره من این 4 رج رو ببینید، 1 2 3 4 رج رو دوباره دونه ها رو بافتم و الان دوباره میخوایم مدل بزنیم. الان دوباره باید میخوایم مدل بزنیم، به این صورت باید ببافیم. دونه اول رو در میاریم. ببینید دونه های بعد، دونه هایی که شبیه هم هستش گفتم که خب بافته میشه به همون صورتی که هست. الان این از روه، اینم از روه، اینم از روه. به دونه هایی که مخالف هم هستن میرسیم، اونا رو باید 2 تا یکی بکنیم. الان من یک دونه از رو میبینم، یک دونه از زیر میبینم. بعد این قسمت پایین که سوراخ افتاده، این نشونه هستش که این باید صاف اینطوری بالا بره و اینجا که مثلا سوراخ افتاده، سری بعد که میخوایم بزنیم اینجا باید مستقیم روبروش، یعنی قسمت بالا، پس یک ژوته میزنیم و بعد این دوتا رو یکی میکنیم و دونه رو چون که اول هستش این رو جا به جا میکنیم که گندمیمون منظم باشه وقتی که میخوایم اون رو 2 تا یکی بکنیم. خب پس این رو 2 تا یکی میکنیم. ببینید الان اینجا این سوراخ دقیقاً زیر اینه، ببینید به این صورت هستش و بعد این رو دوباره من میبافم. دوباره رسیدیم به دونه های مخالف هم دیگه. خب الان این دونه رو به صورت ساده من کور میکنم، اینجا این زیرش این سوراخ هستش دیگه، پس اینجا یک ژوته میزنم و بعد دونه هایی که شبیه هم هست به همون شکلی که میبینیم میبافیم. رو هست میبافیم، رو هست میبافم، این رو میبافم. دوباره رسیدیم به دونه های یه دونه رو و یک دونه زیر، اینجا هم که سوراخ هستش، پس یک ژوته اول میزنم که دقیقاً زیرش سوراخ در بیاد و این دونه ها رو جا به جا میکنم. به این صورت دونه ها رو جا به جا میکنم، ژوتم رو زدم و 2 تا یکی میکنم. این رو 2 تا یکی میکنم. خب الان دوباره این دونه رو میبافم. دوباره رسیدم به دونه زیر و رو که مخالف هم هست دیگه، این جا به جا نمیخواد بکنید. این رو 2 تا یکی کردم. الان اینجا این زیر سوراخ هستش، یه دونه ژوته میزنم، یعنی از این به بعد دیگه نشونه هست و میشه تشخیص بدی که چه کار باید بکنی. اینو میبافم، از رو میبافم، دونه هایی که شبیه هم هست به همون صورتی که هست میبافم تا برسم به دونه های مخالف هم، یک دونه رو یک دونه زیر. اینا رو جا به جا میکنم، به این صورت جا به جا میکنم و 2 تا یکی میکنم. خب الان ببینید این رو 2 تا یکی کردم، ولی اینجا
این زیر رو ببینید سوراخ هست، باید یک ژوته میزدم و بعد دوتا یکی میکردم. حواسمون باید باشه. و بعد این یه دونه رو میبافم. دوباره رسیدم به دونه های مخالف هم. این رو دوتا یکی میکنم. این زیر سوراخ هست، یک ژوته میزنم و اینجا رو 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 و دونه آخر دونه حاشیه هست. به این شکل بافته میشه. و بعد از اینکه مدل رو زدیم باید دوباره از رو بافته بشه. دیگه در واقع اینا تکرار هستش. دونه اول رو در میارم و تمام دونه ها رو از رو میبافم. رج رو از رو میبافم. بعد رج بعد دوباره دونه ها رو باید اونایی که مثلا زیره رو باشه مدل رو باید جابجا بکنیم. خب اینا رو همه رو از رو بافتم به این صورت. و بعد رج بعد خب الان این قسمت ببینید گندمی بود، بعد جابجا شد، این دونه ها به این صورت بافته شد و الان دوباره مثل قسمت پایین باید بافته بشه. یعنی 3 تا از زیر هست. دونه اول رو در میارم. این از زیر 3 تا از زیر بافته میشه، 3 تا از زیر و فاصله مثل همین قسمتی که گفتم فاصله ببینید این سوراخ و این سوراخ الان اینجا از رو بافته میشه 5 تا، یعنی 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا از رو و 3 تا از زیر. کلا این 3 تا از زیر ببینید زیرش هم زیر هست، 3 تا مشخصه. بعد این 1 2 3 4 5 تا از رو، 3 تا از زیر. 5 تا از رو، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و 3 تا از زیر و دونه آخر هم حاشیه است از زیر بافته میشه. دوباره الان 4 رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. خب الان اینجا این دونه از رو میبافم، رو است میبافم، اینجا زیر هست از زیر بافته میشه. اینا 5 تا از زیر، 3 تا از رو هست این قسمت. من این 4 رج رو دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. خب دوباره من این 4 رج رو دونه ها رو به همون شکلی که بود بافتم و بعد دوباره الان اینا همه تکرار دوستان. ببینید دوباره الان 4 رجی که بافتم بعد مدل بزنیم. خب دونه اول رو در میاریم، یعنی دقیقاً همین کارهایی که این قسمت پایین انجام دادیم رو باید تکرار بکنیم. میخوایم مدل بزنیم، گفتیم میبافیم دونه ها رو تا برسیم به دونه هایی که مخالف هم هستن، اونا رو باید 2 تا یکی کنیم. الان رسیدیم به دونه یه دونه زیر یه دونه رو. خب این رو 2 تا یکی میکنیم اینجا و این قسمتی هم که پایین سوراخ هستش رو نگاه میکنیم که بدونیم کدوم سمت باید ژوته بزنیم. اینجا یه ژوته میزنیم که دقیقاً همین قسمت سوراخ بیفته که سوراخ ها زیر همدیگه قرار بگیرن و بعد دوباره شروع میکنیم دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم تا برسیم به دونه هایی که مخالف هم هستن که رسیدیم. یه دونه از رو هستش، یه دونه از زیر. دونه هایی که این مدلی هستش رو جابجا میکنیم که دونه گندمیمون رو قرار بگیره و گندمی صافمون بده. این زیرا نگاه کنید سوراخ هست، پس یک ژوته بعد اینجا بزنیم و بعد 2 تا یکی کنیم. خب و بعد دوباره بافتمون رو ادامه میدیم. این از زیر هستش و دوباره رسیدیم به یه دونه زیر یه دونه رو. این رو 2 تا یکی بعد کنیم.
این زیر سوراخ هست، یک ژوته میزنیم و دونه ها رو میبافیم تا برسیم به دونه های مخالف هم. یه دونه رو یه دونه زیر. این رو جا به جا میکنیم به این صورت و این زیر یه سوراخ هست، پس یک ژوته اینجا میزنیم و این دوتا رو یکی میکنیم. اینو میبافم. دوباره رسیدیم به دونه های مخالف هم که نیازی نیست جا به جا بکنیم چون دونه گندمیمون درست در میادش. اینجا سوراخ هست، یک ژوته میزنم، این رو از روی میبافم تا برسم به دونه های مخالف هم که این قسمت هستش. اینجا یه سوراخ هست، یک ژوته میزنم، دونه ها رو باید جا به جا بکنیم. این قسمت جا به جا میکنم و دوتا یکی میکنم. این دونه ها رو ببخشید از زیر میبافم و دونه آخر رو هم از زیر و بعد رج بعد از رو بافته میشه و دیگه همینطور این مدل تکرار میشه که به این صورت در میاد. ببینید. خب دوستان، امیدوارم که از این بافت خوشتون بیاد و ببافید. حالا من قرار هستش که یه لباسی ببافم که از این مدل توش استفاده بکنم دوستان. مدل قشنگه به نظر من و یه چند تا هم که ببافید دیگه دستتون میاد که چه کار باید بکنید. ببینید این قسمت هایی که سوراخ افتاده حواستون باشه زیر هم باید ژوته خورده باشه. اینا نشونه هستش. و اگه از این باف خوشتون اومد عضو کانال من بشید و من هر هفته براتون یه لباس کودک رو آموزش میدم و همچنین یک مدل رو هم که توی بافت ها میخوام ازش استفاده بکنم رو آموزش میدم. اگر انتقادی، پیشنهادی، نظری داشتید در کامنت ها برام بنویسید و خیلی خوشحال میشم. مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم. امیدوارم که هر جای دنیا که هستید شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.